بسم الله الرحمن الرحیم. انا لله و انا الیه راجعون. ملت بزرگ ایران، روح بلند پیشوای ملت بزرگ ایران و پیشقراول امت اسلامی حضرت امام خامنه ای با نوشیدن شهد گوارای شهادت در ماه مبارک رمضان به ملکوت اعلی پیوست. شورای عالی امنیت ملی در این زمینه بیانیه‌ای به این شرح صادر کرده است. بسم الله الرحمن الرحیم. روح بلند پیشوای ملت بزرگ ایران و آزادی خواهان جهان و امت اسلامی حضرت امام خامنه ای قدس الله نفسه الزکیه به ملکوت اعلی پیوست و به آرزوی دیرینی خیش رسید و به تأسی از جد بزرگوارش امام علی صلوات الله علیه و سلامه علیهما در ماه مبارک رمضان با سر دادن ندای آسمانی فست و به رب الکعبه به ساحت مقدس الهی واصل گردید و شهد گوارای شهادت را در این ماه مبارک نوش نمود.